بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو همه دیتا تایپس را میخوانیم و همچنان تایپ کاستینگ را میخوانیم. Primitive data types. Primitive و یا primary data types عبارت از انتیجر می باشه، فلوت می باشه، کرکتر می باشه، بولین می باشه و غیره و غیره که انتیجر تنها قیمت های ثابت را می گیرد. فلوت و دبل عددهای اشاری را با خود دارد. همچنان کرکتر دیتا تایپ که تنها یک کرکتر را در خود داشته می باشد و بولین دیتا تایپ که 0 و 1 درست و غلط می باشد. اینجا هم چندین دیتا تایپ را همراه با فارمت اسپسیفایر، سایزی که در تغییر می باشد و رنج ویلیو که چقدر قیمت در خود استور کرده می تواند را برایتان فراهم کردیم. تایپ کاستینگ. تایپ کاستینگ به این معنی که وقتی ما یک دیتا داریم در انتیجر ولی ما می خواهیم بر ما در دبل قیمت بدهد، در اشاری دار و یا اشاری دار داریم بر ما باید در اند قیمت بدهد. پس ما با تایپ کاستینگ آن را می توانیم تغییر بدیم. حالا میریم به کمپایلر و چندین مثال از دیتا تایپس و تایپ کاستینگ را می نویسیم. آمدیم به کمپایلر خود و در قسمت چپتر 2 ما یک فایل را می سازیم به اسم دیتا تایپس و تایپ کاستینگ. همراه با اکستنشن C. شروع میکنیم از هش include مثل همیش. بعد از هش include stdio.h int main ما چندین دیتا تایپ را اینجا کار میکنیم که عبارت از int مانند num1 و num1 ما مساوی به 5 و همچنان float num2 مساوی به مانند 8.5 و همچنان دبل برای دبل قیمت پای را بدیم. پای مساوی به 3.14 اختتامیه و یکی دیگر کرکتر و الفابت بدیم. الفابت مساوی به چی قرار بدیم؟ A. خب و یک چیز دیگه بولین بول فالز مساوی به فالز. باید اف کوچک داشته باشیم و یکی برای true. خب فرق وریبل با دیتایش باید شود is true و بالایش is false. خب مساوی به is false و is true باشد. خب یک هیدر فایل باید داشته باشیم. hash include bool std
stdbool.h. خب و حالا پرینتش میکنیم. printf this is خب this is int data as %d. برای int ما d استفاده میکنیم %d و num1 int data برای float data as %f و اسمش num2 و همچنان double data as %pi فارمت سپیسیفایر دبل lf می باشد و پای. character data as % برای کرکتر C استفاده می کنیم alphabet bool1 is false. This is bool false data bools false. فراموشتان نشود که ما همچنان برای بولین %d داریم. فارمت سپیسیفایر آن %d می باشد is false و bool true. %d is true. در اخیر هم یک ریترن تایپ میدیم و بعد از کنترل S رن میکنیم. خب یک چیز بازم فراموشم شد، \n. خب \n بعد از کنترل S پروگرام خود را رن میکنیم و میبینیم که همه دیتای ویریبل ها را بر ما پرینت کرد. حالا ما میبینیم که int 5 می باشد، num1 و num2 که قیمت اشاریه دار داشته می باشد بر ما همچنان پرینت کرد و الفابت که یک کرکتر می باشد. اگر ما چندین کرکتر داشته باشیم پس چی میگیریم؟ ایرر میگیریم و یک وارنینگ میگیریم که کرکتر ما بسیار دراز است. پس برای همین ما از یک استفاده کنیم و همچنان برای فالز در ماشین کد ما 0 داریم و برای درست و یا ترو ما 1 داریم. پس برای همین قیمت هایش را پرینت کرد.
حالا یک مثال تایپ کاستینگ را از نم1 و نم2 کار میکنیم. نوشته میکنیم end sum مساوی به نم1 جمع نم2 و حالا پرینت میکنیم. The sum is printf the sum is %d sum. غیر از فارمت اسپسیفایر ما رن میکنیم و ببینیم که چی جواب میگیریم. ما ابدا گرفتیم. هشت پایین ابدا میشه. خب ما باید کنترل اس و رن کنیم. میبینیم که جواب بر ما 13 داد. اگر ما اینجا فلوت نوشته کنیم float و همچنان ما باید اینجا %f و فلوت را تغییر بدیم، این را به فلوت تغییر بدیم. بعد از کنترل اس رن کنیم میبینیم که بر ما یک قیمت اشاری دار داد. پس میریم به ppt derived data types. derived data types عبارت از دیتا تایپ ها می باشد از دیگر دیتا تایپ ها اخذ شده می باشد که عبارت از arrays، structure است، پوینتر می باشد و یونین می باشد که در ویدیوهای آینده به تفصیل از آن ذکر می کنیم. و همچنان ما دیتا تایپ های یوزر دیفاین داریم که یوزر خودش بر خود می سازد. در کل ما خواندیم دیتا تایپ چی می باشد، فارمت اسپسیفایر آنها چی است، چقدر در کدام رنج قیمت گرفته می تواند و با تایپ کاستینگ چی می باشد خواندیم. برای فعلا خدا نگهدار.